به نام خدای مهربان. سلام. تو این ویدیو در ادامه معرفی یه سری موجودات میخوام برگردم به موجود خودمون، یعنی به ارواح خودمون. و ما انسان ها متاسفانه برای بعضی از ما انسان ها پیش میاد که بعد از مرگ روح سرگردان میشه. و روح سرگردون که میگن خیلی ها مثلا میترسن یا فکر میکنن یه چیز وحشتناکه، یا مثلا تو فیلم ها خیلی در مورد صحبت کردن، در صورتی توی واقعیت اینا همون ارواح انسانی هستن که به دلایلی که حالا خدمتتون عرض میکنم اینا توی زمین میمونن و متاسفانه هی فرکانسشون هم پایین میاد و خیلی امکان برخوردشون با افرادی که ششم سومشون فعال زیاده و اصلا از هر 10 نفر باور کنید این 10 نفر احتمالاً باشون برخورد خواهند داشت. و متاسفانه توی دهه‌های اخیر هم خیلی تعدادشون بیشتر هم شده، به خاطر در واقع شاید افزایش نگاه مادی انسان ها. خیلی دلایل میتونه داشته باشه. من الان چند دستش رو بهتون بگم، دیگه خودتون متوجه میشید که دلایلش چیا هستش. دلیل در واقع دسته اول برمیگردن به یه سریا که روح سرگردون ناآگاه هستن. اینا بندگان خدا خیلی به قول معروف گیج شدن. یعنی اینا معمولا کسایی هستن که یه تصادف ناگهانی براشون پیش اومده، یا یهو ناگهانی به قتل رسیدن یا ترور شدن. اینا یا چجوری بهتون بگم، یه جوری که اصلا توقع و انتظار مرگ رو به هیچ عنوان نداشتن. خب و مثلا یه هواپیمایی یا مثلا رو هوا ترکیده، یه حالت یه همچین چیزایی، اتفاقاتی که طرف اصلا توقع مرگ نداشته و هنوز وابستگی هایی داره، ولی بیشتر ترس از مرگ و ترس از جدا شدن از این دنیا براش این اتفاق میشه بوده. اینا معمولا خیلی اون صحنه مرگ براشون تکرار میشه و متاسفانه خیلی هم توی عذاب و رنج هستن و خیلی احساس گمگشتگی دارن، خیلی احساس درد دارن و وقتی که با شما برخورد میکنن اصلا اون فرکانس درد، اون فرکانس زجری که میکشن رو دقیقاً بهتون منتقل میکنن. به خاطر همین میگن اصلا روح سرگردون بلند سنگینه. حالا بهتون نرز میکنن مدلای دیگه شون رو. و یه مدل دیگه شون هست که اینا به خاطر وابستگی های مادی اینجوری شدن و طرف مثلا خیلی به مادیات علاقه داشته، یا یه همسری داشته خیلی شدیداً عاشق اون همسر بوده جوری که بهش وابستگی داشته، یا به پول خیلی وابستگی داشته. اینا معمولاً بعد از مرگشون هم دور اون چیزی که بهش وابستگی داشتن همچنان دارن پرسه میزنن و خیلی جالبه. مثلا پادشاه اگر باشه معمولاً میبینید کنار اون چجوری میگن، کنار اون بارگاهش یا کنار اون جایی که سلطنت میکرده، حکومت میکرده، هنوز اون جا داره پرسه میزنه. و شیخ رجب علی خیاط خدا رحمتش کنه واقعا این بزرگوار رو، که روح سرگردون همین ناصرالدین شاه قاجار رو دیده بود و تعریف میکرد و گفتش که دیدم که حالا خیلی داستانش یادم چون میگفت دیدم که به صورت همین سرگردون کوچه ها کنار در واقع همون محل حکومتش، نمیدونم کجای تهران بود دقیقا، اونجا هی مثلا میرفت میومد، پریشون حال بود، خیلی به هم ریخته بود و روحای سرگردون بالای 90% پریشون حال هم، بجز یه دسته خاصشون که حالا عرض می‌کنم خدمتتون. آره، این دسته دومه که خب اینا وابستگی ها دارن. دسته سوم که خب اینا بدترین مدلشن که به نظر من خیلی هم در واقع اگر باتون برخورد داشته باشن خیلی حس بدی بهتون منتقل میکنن و خدا نکنه به قول معروف باتون برخورد داشته باشن. به قول معروف اون شب باید حتما یه نوشابه نمک بگیرید. خیلی آسان. اینا کسایی هستن که به خاطر یه حس منفی شدید تو این دنیا گیر کردن، یعنی به زمین گیر کردن
کلا گفتم روح سرگردون روحیه که نتونسته به جهانهای بالاتر بره و نتونسته به قول معروف از این دنیا دل بکنه و بره بالا، یعنی بره روحش بره توی عالم برزخ و ادامه ماجرا. توی این تجربه دنیا که قرار بوده براش موقت باشه، توی این تجربه گیر کرده. این دسته به خاطر اون انرژی های شدیدی که از احساساتش منفیشون بوده، به خاطر همین توی این دنیا گیر کردن متاسفانه. مثلا یه کینه شدید طرف داشته، یا خیلی افسردگی شدید بوده، خیلی چیزا دلش میخواسته از این دنیا، یه ناراحتی خیلی شدید، غم شدید یا خشم خیلی شدید داشته. معمولا کسایی که خیلی دنبال انتقام هستن، خیلی کینه دارن، احتمالش این هست که همچین حالتهایی بشن و به قول معروف خدا نکنه به طورتون بخورن. مورد بعد که خب این دسته شاید بهترینشون باشن، یعنی خیلی موقع پیش میاد که یه سری حتی ارواح مؤمنین توی این حالت، نه اینکه بگیم سرگردونن، نه، مثلا موقتا دارن یه تلاشایی میکنن تا بعد میرن، یعنی نه اینکه نخواد بره کلا. شاید هم بعضیشون هم مثلا برن ولی شما همچنان به اون شکل ببینید، چون یه احساس کنید هنوز حضور دارن. متوجهی؟ شاید هم بعضیشون هم رفتن، مثلا که از کالبداشون با اجازه در واقع فرش نگهبانشون هست. و اینا دسته افرادی هستن که یه کار نکرده خیلی مهم روی زمین دارن، خب، یا یه پیام خیلی مهمی دارن که خیلی مهم بوده، یعنی وجدانشون گیره سر این قضیه، که به خاطر همین اینا در به در دنبال یه سری افراد اینجوری میگردن، دنبال مدیوم ها میگردن، دنبال ممکنه مثلا به خواب یه سری افراد بیان. خصوصا با مدیوم ها خیلی دوست دارن این ارتباط بگیرن برای اینکه بتونن اون پیامشون رو منتقل کنن و بعد از این هم که پیامشون رو منتقل میکنن بلافاصله میرن، اینجوری نیست که بمونن. به خاطر همین میگم ممکن از مؤمنین باشن، ممکن از مؤمنین نباشن، اصلا نمیشه گفت قطعی از اونام. آدمای خوبی هستن، آدمای با وجدانی هستن. اینا به دلیل اون رنج و غم و فرکانس پایینی که داخلش هستن معمولاً به قول معروف خیلی سنگین میشن و در واقع اینا آدمای عادی هستن، ولی به خاطر اون شرایطی که بعد از مرگ براشون پیش میاد خیلی فرکانسشون میکشه پایین و این نکته خیلی مهمیه. نه اینکه لزوما مثلا همشون بد باشن، نه، علت این که اینا اونجوری میشه به خاطر همون فضای در واقع حسی و روحیه که درشون برای اون اتفاق میفته و درش قرار میگیرن. معمولا مثلا خب سمت بیمارستان ها خیلی زیاده ارواح سرگردون، جاهایی که نمیدونم قتل خیلی رخ میده، یا افرادی که یا ممکن مثلا سمت جاهایی که زندان ها خیلی اعدام میکنن هم چیزایی زیاد باشه و اونجاها امکانه این که این ارواح سرگردون این سبکیه، یعنی سبکای منفی تر یا سبکای خوب ترش سمت بیمارستان ممکنه دیده بشن و به این ترتیبه. روح سرگردونی که وقتی مشاهدهش میکنید سفید حاله بدنش یا اون توده انرژیش، اون خوبه به قول معروف، چی میگن، یعنی فرکانسش پایین نیست. اون احتمالا یا میخواد یه پیامی بده یا بنده خدا گیجه یا ناگهانی فوت کرده، یه همچین اتفاقایی براش پیش اومده و اینا رو باید بهشون کمک کنید دوستان و خیلی هم ثواب داره. البته خب باید قبلش خودتون حساب بکنید حتما، حالا حسابای ماورایی، ولی باید حتما کمکشون بکنید. به نظر من وظیفه انسانیه و خیلی خیلی ثواب بزرگی هم داره و اصلا خودتون متوجه میشید وقتی که کمکشون میکنید. احتمالش هست که یه بوم فکنی خلاصه خیلی عالی اون شب قسمتتون بشه و حالا هرچی نمیدونم شاید هر چیز دیگه باشه. منظورم اینه که خیلی ثواب داره که کمکشون بکنید. الان هم بهتون میگم چجوری کمکشون بکنید. حالا دسته دیگه شو بهتون بگم. یه دسته دیگه شون هم هستن که اونا یه خورده تاریک تره، اونا روحای سرگردونی هستن که یا مثلا پر از خشمن، پر از کینن یا خیلی وابسته ایشون بالاست. اونا رو معمولا یه ذره به شکل تاریک میبینیدش. ولی نکته مهمی که میتونم بهتون بگم اینه که برای اینکه بفهمید که مثلا یه روح سرگردون باش طرفید یا با یک در واقع جن، این خیلی فرق میکنه دوستان.
نباید در واقع گول یه سری اجنه رو هم بخوری. روح سرگردون رو وقتی میبینید اصلا شاید بزرگترین تفاوتش اینه که به شما حس انسانی میده. خب و حس انسانی باش داری، مثلا اون ناراحتی که تو چشاش میبینی رو انگار یه مدل انسانی داری حس میکنی. تو فرق میکنی با یه جنی که ناراحته، یا مثلا صحبتی که باهات میکنه، اصلا حضورش، انرژیش، میدونی چی میگم، خیلی متفاوته. و حالا شاید دفعه اول یکی دوباره اول خیلی درست متوجه نشید یا خیلی شک داشته باشید، ولی دفعات بعد دیگه میتونید به راحتی متوجه بشید و تشخیصش میدید. و مهمترین مسئلهش هم همین بحث جنس انرژی حضورشونه. یه نشونه دیگه بهتون بگم برای تشخیصش، اینم الان بزنم رسید بهتون بگم، اینه که روح سرگردون وقتی که ذکر میگی یا استغفار میکنی براش، داری مثلا نصیحتش میکنی، داری مثلا روشنش میکنی، پای آرومش بکنی، معمولا آروم میشه. ولی اگر برای جن که داره بهتون در واقع بهتون حقه میزنه، خودش رو شبیه ارواح انسانی کرده، این چی کارا رو بکنی، معمولا خیلی پریشون حال میشه، بهش خیلی فشار میاد، خیلی اذیت میشه و سریع هم فرار میکنه. این هم یه نشونه است که دقیقا بهتون میگه که در واقع با روح سرگردون طرفید یا باشه. یه نشونه دیگه هم بگم، روح سرگردون پیاماش مدل انسانیه. گفتم یه انسان بوده دیگه، اصلا بزرگترین چیزی که باید تو ذهنتون باشه اینه که با یک روح یک انسان شما طرف هستید. پیاماش اینجوریه، مثلا میگه من گم شدم، نمیدونم من چرا اینجا، من دارم درد میکشم، من دارم اذیت میشم، یه پیامای اینجوری بهتون میگه. ولی یه جنی که حالا داره براتون فیلم و نقش بازی میکنه، چجوری میگن، اصلا معلوم نیست، فقط دوست داره به شما الکی نزدیک بشه. خب پیاماش گنگه، مثلا هدفشون نمیتونه تشخیص بدید. ولی روح سرگردون به شما مدیون برسه درجا میگه من گم شدم، نمیدونم، اصلا اینقدر جیغ میزنه، داد میزنه، اصلا اون غمشو به قول معروف میفهمید، اصلا متوجهش میشه. و وقتی به روح سرگردون میرسید، ببین اینا رو باید آرومشون بکنید و اینا رو باید براشون هی یادآوری بکنید. این بندگان خدا بیشتر گیجن، خب هی باید بهشون یادآوری بکنید، هی باید براشون در واقع بگید راه نور بازه. اگه به سمت نور الهی بری، اینا که دارم بهتون میگم خیلی مهمه، اگه به سمت نور الهی بری سبک میشی، آزاد میشی. بهش بگو که توبه کن، اگر که به چیزی به این دنیا چسبیدی ازش رها بشو. این چیزا رو که بهش بگید کم کم آگاه میشه. هی هم باید بهش بگید تو مردی، تو مردی، تو یه روحی، تو مردی، تو باید بری بالا، تو الان باید بری سمت برزخ. اینا رو باید بهش بگید. و حتی اگر در اون حدی هستی که تجسمتون خیلی قویه، میتونید تجسم کنید که براش واقعا هم ایجاد میشه. دوستانا تجسم کنید که مثلا یک تونل رو تجسم کنید که به سمت بالا داره میره و بگش بگو که برو داخل اون تونل، برو به سمت بالا، برو به سمت نور، فرشتگان الهی همراهیت میکنن، همچین چیزایی. هی باید براش صحبت بکنی. حالا اوایل فقط جیغ میزنه، داد میزنه، هی بعدش بهش بگید، هی بعد بهش بگی استغفار کن، هی بعد بهش بگی مثلا از بند این دنیا رها باشه. هی که چند بار که بهش بگی و متوجه میشه دیگه، آروم میشه. هی ذکر که میگی، ببین که از گفتم بزرگترین نشوناش اینه، شما وقتی ذکر میگی اون چون روح انسانی داره در وجودش، آروم میشه. ذکر میگه اون نور الهی وجودش آروم میشه. یعنی یه جن رو اگر ذکر بگی، نه، فرار میکنه، اصلا اذیت میشه، حتی ممکنه اصلا آتیش بگیره، یا ممکنه اگه مدیوم سطح بالایی باشی و اصلا ممکنه رو پود باشه، اون خیلی هم چون انرژی بالاتر. پس تو باید به اینها که میرسی سعی کنی آرومشون کنی و سعی کنی که در واقع از این مخمسه انشاءالله نجاتشون بدی و خیلی هم ثواب داره. شاید یه ذره به قول معروف 100% یه ذره اذیت میشی، اون که خیلی بدجور رفتار میکنن. اگرم بتونی که براشون یه 2 رکعت نماز استغفار بخونی و بفرست ثوابشو به روحشون، اینم خیلی کمکشون میکنه که آگاه بشن و برگردن به اون اصل و اعتقادات وجودی خودشون. و یه سری کسایی هم خب تو دنیا اعتقادات درستی ندارن، متاسفانه خیلی هم بخاطر این روح سرگردون خیلی زیاد شده. طرف اصلا تکلیفش معلوم نیست، تکلیفش با جهان بعد از مرگ معلوم نیست، تکلیفش با
خودش معلوم نیست. اینا خیلی احتمال اینکه سرگردون بشن و شیطان تو لحظات آخر در واقع گولشون بزنه یا برشون گردونه یا بی‌هویتشون کنه خیلی زیاده و متاسفانه اینا احتمال درگیر شدنشون خیلی زیاده. و اینم بهتون بگم که خب یه سریاشون هم شما هر کاری بکنید اینا گیرن، هی مقاومت میکنن، اصلا شاید حرف شما رو نشنون. تو اینجور مواقع دیگه باید بری و دیگه اصرار خودت رو مجددا تجدید بکنی و دیگه کاری باشون نداشته باشی که برن دور باشن دیگه. چون تو مسئول این قضیه نیستی، تو فقط میتونی راه بهشون نشون بدی و کمکشون بکنی دیگه. اینکه حتما برن بالا دیگه اون دست خدا، دست من شما نیستش که واقعا باشن. فقط میتونی براشون دعا بکنی دیگه، استغفار بکنی، دعا بکنی تا انشاءالله خداوند کمکشون کنه. و خیلی واقعا وحشتناکه، خیلی خیلی انشاءالله که هیچ کس دچار همچین وضعیتی نشه. پایان آمد این دفتر، حکایت همچنان باقی، به صد دفتر نشاید گفت، وصف الحال مشتاقی. انشاءالله که در پناه خداوند نور و صفا باشید. فعلا خدا نگهدارتون باشه.